محلقا، چی شده این وقت صبح با 2 چمدون اومدی؟ انگار حال و روزم جوری بود که حتی صنوبرم دلش برام سوخته بود و توی چهره و لحنش هیچ حس کنایه یا خوشحالی از این اوضاع ندیدم. جوابی ندادم. از پله ها بالا رفتم. اونم آروم دنبالم اومد. مادرم از اتاقش بیرون زد و تا منو دید زد توی صورت خودش و گفت: دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. خدا مرگم بده محلقا، این چه وضعیه؟ چرا گریه کردی؟ کله صبح با 2 چمدون اینجا چی کار میکنی؟ با جهانبخش دعوات شده؟ گفتم: خانوم بزرگ، من دیگه به اون عمارت بر نمیگردم. و چمدونامو به دست یکی از خدمتکارای مادرم دادم و توی مهمون خونه نشستم و باز زدم زیر گریه. مادرم و صنوبر کنارم نشستن. مادرم گفت: جون به لبم کردی، بگو چی شده دختر؟ گفتم: خانوم بزرگ، جهانبخش سرم هوو آورد. اونم کی؟ حمیده. دیروز با حمیده ازدواج کرد. مادرم اونقدر شوکه شده بود که حرفی نمیتونست بزنه. صنوبر محکم زد روی دست خودش و گفت: ای حمیده شیطان صفت، محلقا، تو هم نشستی نگاش کردی؟ از گیس میگرفتیش، پرتش میکردی بیرون. اگه جرأتشو نداری من خودم میرم این نفریته رو ادب میکنم. دختره یه چش سفید نمک نشناس. صنوبر جوری با حرص و عصبانیت حرف میزد که تعجب کرده بودم. تعجبمو دید و گفت: چیه دختر؟ درسته هووی مادرتم، اما تو دختر خانه خدا بیامرز شوهرمی. فکر میکنی دوست دارم ناراحتی یا بدبختی تو ببینم؟ مادرم با یه دست توی سرش زد و گفت: خان، کجایی که ببینی دخترمون چطور سیاه بخت شده؟ بدبخت شدیم. اون دختری حروم لقمه چطور این کارو باهات کرد؟ صنوبر حرصی تر از قبل گفت: اون هیچی. این جهانبخش چطور با کنیز زن شخط کرد؟ میخواستم قضیه حسین رو بگم، اما نمیدونم چرا ترسیدم و حرفی نزدم. صنوبر گفت: چرا چیزی نمیگی دختر؟ بگو چرا؟ نکنه عقلشو از دست داده. پس بگو چرا اون حمیده توی مراسم خان همراهت نبود؟ بلند شدم و رفتم توی اتاقم. نمیدونستم تا الان جهانبخش متوجه غیبت من شده یا نه. هرچند دیگه اصلا برام مهم نبود. 1 ساعت بعد مادرم با یه سینی صبونه وارد اتاقم شد و کنارم نشست و به زور 2 لقمه کره و عسل بهم داد. انگار اون لقمه ها سنگ بودن. اونقدر که قورت دادنشون برام سخت بود که مادرم گفت: محلقا جان، دخترم، حالا قصد داری چی کار کنی؟ نمیخوایی که به خاطر اون کنیزک زندگی تو خراب کنی؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم: خانوم بزرگ، دیگه کدوم زندگی؟ جهانبخش با این کارش منو اونقدر خار و خفیف کرد که نمیتونم برگردم. به اندازه خودم مال دارم که محتاج کسی نباشم. مادرم گفت: دخترم، اینو نگو. بالاخره اون خانزاده است و زن دوم گرفتن براش عیب و عار نیست. حق خودش میدونه که زن بگیره. مگه پدر خودت نبود؟ دیدی که من موندم سر خون زندگیم. با تشر گفتم: خانوم بزرگ، من مثل شما نیستم. اینو تحمل نمی کنم. تازه قضیه بابا خان فرق داشت. تو به خاطر بچه هات موندی. من چرا باید بمونم؟ مادرم گفت: محلقا جان، اگه اسم مطلقه. نذاشتم ادامه بده. با گریه گفتم: خانوم بزرگ، خواهش میکنم برو بیرون. حوصله بحث ندارم. مادرم رفت بیرون و دیگه تا شب نیومد سراغم. شب یکی از خدمتکارا اومد و گفت: خانوم جان، کوروش خان و کیومرث خان منتظر شما توی مهمون خونه نشستن. با اضطراب بلند شدم و رفتم سمت مهمون خونه. همین که وارد شدم کوروش گفت: تو چه غلطی کردی؟ با اجازه کی برگشتی؟ عصبانی شدم و گفتم: نکنه باید از تو اجازه می گرفتم.
کوروش خواست جواب بده که کیومرث بهش چشقوره رفت و گفت محلقا، خانم بزرگ برام همه چی رو گفت. آبجی، هر تصمیمی بگیری من کنارتم. نگران هیچی نباش. باورم نمیشد. با شنیدن این حرفا از زبون کیومرث خیالم راحت شد. اما هنوز چیزی نگذشته بود که یکی از خدمتکارا اومدن جهانبخش رو خبر داد. وقتی شنیدم جهانبخش اومده قلبم به تپش افتاد. میدونستم اگه اون تهمتو به برادرام بگه آشوب به پا میشه. دستام میلرزید و نمیتونستم سر پا بایستم. سری نشستم و دستامو توی هم قفل کردم. لحظاتی بعد جهانبخش وارد مهمونخونه شد. یه لحظه سرمو بالا گرفتم و نگاش کردم. اونقدر پریشون رو به هم ریخته بود که از دیدن حال و روزش شوکه شدم. کیومرث گفت به به، جهانبخش خان تشریف آوردن. منتظرتون بودم. جهانبخش رو به من گفت محلقا، آماده شو، برمیگردیم امارت. سرم پایین بود اما محکم جواب دادم من دیگه پامو اونجا نمیذارم. جهانبخش با لحنی تندتر از قبل گفت بهت میگم آماده شو بریم. هنوز حرفش تموم نشده بود که کیومرث گفت اون وقتی که کنیزشو بردی توی هجله باید فکر الانو میکردی. اما جهانبخش با لحنی عصبی گفت کیومرث خان، شما دخالت نکنید. محلقا زنمه. هر کاری که بگم باید انجام بده. کوروش گفت راست میگه خان داداش. بذار زنشو برداره ببره امارت خودش. اونجا با هم مشکلشونو حل میکنن. اما کیومرث با تحکم رو به کوروش گفت تو ساکت شو. ببین جهانبخش خان، محلقا قبل از این که زن تو باشه آبجی منه و امانت پدرمه. پس تا به میل خودش نخواد نمیتونی وادارش کنی. جهانبخش صداشو بالا برد و گفت محلقا، نزار دهنم باز بشه و چیزی که نباید بگم رو بازگو کنم. بلند شو بریم. کیومرث که انگاری خون جلوی چشماشو گرفته بود از جاش بلند شد و به سمتش رفت و اول لفظی و بعد هم با هم گلاویز شدن. خانم بزرگ که از سر و صدا خودشو به مهمون خونه رسونده بود شروع به جیغ زدن کرد. از ترس خشکم زده بود. کوروش نمیتونست از هم جداشون کنه. جهانبخش عربده میزد و میگفت به تو دخلی نداره. زنمه، میخوام ببرمش. کیومرث هم سر لج افتاده بود و میگفت کنیز امارتت نیست که اینجوری فرمون میدی. داشتم از ترس سهره ترک میشدم. میترسیدم یه بلایی سر یکیشون بیاد. با گریه گفتم بسه، دعوا نکنید. داداش ولش کن، من بر میگردم. تو رو خدا تمومش کنید. هر دوشون آروم شدن. کیومرث با تعجب نگاهم کرد و گفت چی میگی محلقا؟ تا همین 2 دقیقه پیش میگفتی دیگه نمیخوای برگردی. نکنه به خاطر تهدیدای این میخوای بری؟ گفتم نه داداش، خودم میخوام برم. پشیمون شدم. تو رو خدا شما نگران نباشید. و سری به اتاقم برگشتم و وسایلمو برداشتم و بعد از خداحافظی به سمت ماشین جهانبخش که اونو بیرون از عمارت پارک کرده بود رفتم. جهانبخش سیگارش رو انداخت زمین و با کفشش خاموش کرد و سوار ماشین شد. هنوز داشتم گریه میکردم. توی مسیر دیگه طاقت نیاوردم و گفتم بس دیگه، خسته شدم. چقدر آزارم میدی. مگه نمیگفتی ازم متنفری؟ مگه با اون کنیز دروغگو و پس فطرت ازدواج نکردی؟ پس چرا دست از سر من بر نمیداری؟ جهانبخش با روی ترمز گذاشت و ایستاد و با صدایی که از عصبانیت میلرزید جواب داد چون هنوزم مثل دیوونه ها عاشقتم. چون بعد از اون خیانتی که کردی اما بازم نمیتونم بدون تو توی اون عمارت باشم. اینو بفهم محلقا، بفهم. همون جور که سیل اشک از چشمم سرازیر بود رو کردم بهش و گفتم چند بار بهت باید بگم من کار اشتباهی نکردم. من به تو خیانت نکردم. اینو چطوری باید ثابت کنم؟ جهانبخش، یه روز به خاطر این همه آزار و تحقیر و تهمتی که به من زدی پشیمون میشی. اما امیدوارم اون روز خیلی دیر نشده باشه. جهانبخشم چشماش پر از اشک شده بود. نگاهم کرد و گفت دیگه کاری که امروز کردی رو هیچ وقت انجام نمیدی. وگرنه 2 تا نگهبان میذارم دم اتاقت که هیچ جا نتونی بری. با گریه گفتم خدا لعنت کنه تو رو با دوست داشتن تو که اینقدر راحت یه تهمت رو باور کردی. این چه دوست داشتنی آخه؟ دیگه حرفی نزد اما از چشماش خون میبارید. چند هفته‌ای به همین منوال گذشت و
من تا اونجایی که میشد از اتاق بیرون نمیزدم و همیشه از توی پنجره میدیدم که اکثر شبا اتاق جهانبخش تا نیمه های شب روشنه و این یعنی حمیده منتظر اومدن جهانبخش مونده و جهانبخش اکثراً دمدمای صبح تازه به خونه برمیگشت. توی این مدت حسینم به همراه آهو برای آموزش یه دوره پزشکی به فرنگ رفته بودن. هنوز برنگشته بودن. میترسیدم با برگشتن حسین به امارت بازکینه و عصبانیت جهانبخش سرباز کنه و همه چی بدتر از قبل بشه. تا اینکه یه روز صبح خبر رسید که آهو و همسرش امشب برمیگردن. دوباره اضطراب سراغم اومده بود. توی حیاط قدم میزدم که حمیده با یه لباس مدروز و دوخت فرنگ با 2 خدمتکاری که پشت سرش بودن از کنارم رد شد. با دیدنش عصبی شدم. برام جالب بود. جای اینکه من به اون چشخوره برم و با کینه نگاش کنم، اون اینطور رفتار میکرد. انگار من همسرش رو از اون گرفته بودم. این زن چه موجود عجیب و بدطینتی بود که این همه سال برام نقش یه خواهر دلسوز رو بازی میکرد. یه قدم از کنارم نگذشته بود که ایستاد و با لحن نفرت انگیز گفت: تو چقدر بدبخت و حقیری که با این همه اتفاق توی اون انباری موندی و حاضر نیستی این عمارت رو ترک کنی. خواستم بهش جواب بدم که در عمارت باز شد و آهو و حسین وارد شدن. دل و دماغ خوش آمدگویی و سوال و جوابای آهو رو نداشتم. سریع به اتاقم برگشتم. حمیده و دلبر به استقبالشون رفته بودن. یکم بعد جهانبخشم به عمارت اومد و همه توی مهمونخونه جمع شده بودن. دلم مثل سیر و سرکه می جوشید. هر لحظه انتظاری اتفاق بدو داشتم. من توی اون جمع حضور نداشتم، اما می دونستم که تا اون لحظه حتما آهو از ماجرای ازدواج مجدد جهانبخش خبردار شده. نمی دونستم چه توضیحی قراره بهش بدن. اون شب برای صرف شام مثل خیلی از شبای دیگه نرفتم پیششون. اما کمی بعد از صرف شام یکی از خدمتکارا اومد دم در اتاقم و گفت: محلقا بانو، جهانبخش خان شما رو احضار کردن. لطفاً به عمارت پشتی برید. با تعجب پرسیدم: چرا اونجا؟ گفت: نمیدونم خانم. فقط دیدم که ایشون همراه آهو بانو و حسین آقا اونجا منتظر شما هستن. دلشوره شدیدی گرفتم و سری چارقد سرم انداختم و رفتم به سمت عمارت پشتی. خیلی ترسیده بودم. به شدت اضطراب داشتم. نمیدونستم چی قراره بشه و جهانبخش چیا به اونا گفته. دوست نداشتم آهو و حسین رو ببینم. دوست نداشتم جلوی اونا هم تحقیر بشم. خصوصا جلوی حسین. و از اینکه حسین هم همون کاری که حمیده در حقم کرده رو انجام بده بیشتر نگران بودم. به عمارت پشتی رسیدم. دم مهمونخونه ایستادم و نفس عمیقی کشیدم. تصمیم گرفتم این بار نذارم باز تهمتی به ناحق به من زده بشه و از حقم دفاع کنم. در زدم. جهانبخش گفت: بیا داخل محلقا. هر ستایشون نشسته بودن. آهو یکم قیافش بکر بود و احساس کردم از چیزی ناراحته. تا وارد شدم از جاش بلند شد و سمتم اومد. منو بغل کرد و احوال پرسی کرد. آروم و بیرمق جوابشو دادم و روبروی جهانبخش روی صندلی نشستم. حسین سرش پایین بود. نمیدونستم قبل از من چه حرفایی بینشون رد و بدل شده. فقط منتظر بودم تا بالاخره یکی شروع به صحبت کنه. جهانبخش سکوت رو شکست و گفت: محلقا، امشب آهو حرفایی رو به من زد که باورش برام سخت بود. قلبم به تپش افتاد و نگاهم به دهن جهانبخش بود که بازگو کنه. جهانبخش از جاش بلند شد. رفت سمت پنجره و پشت به ما بیرون رو نگاه میکرد. زیر لب گفت: آهو، میشه خودت یه بار دیگه برای محلقا هم تعریف کنی؟ آهو که کماکان چهرش ناراحت بود گفت: محلقا جان، من از همون شب قبل از نامزدی، زمانی که با حسین برای اولین بار حرف زدم، از زبون خود حسین ماجرای خواستگاری کردنش و اینکه شما جواب رد بهش دادی رو شنیدم. حسین گفت نمیخوام هیچ چیزی ازت پنهون بمونه. همون شب هم به هم اطمینان داد که دیگه همه چی براش تموم شده و چیزی بین تو و اون نیست. و اینم گفت که از شبی که تو به عقد داداشم در اومدی مثل یه خواهر بهت نگاه کرده. حسین همه چیز رو گفت و از من قول گرفت که فقط بین خودمون بمونه و کسی از این ماجرا خبردار نشه. ضمناً
اون روزی که حالت بد شد، اون روز حمیده اومد دنبال حسین تا تو رو معاینه کنه. من اون موقع پیش حسین بودم. خوب یادمه که اومد دنبالش و ازش خواست تا بیا تو رو معاینه کنه. اما وقتی به بهانه آوردن کیف حسین از اتاق بیرون زده بود، گویا به جای اومدن به دنبال کیف حسین یه راست رفته بود سراغ داداشم و به دروغ اراجیفی رو بافته بود که دیگه نمیخوام راجع بهش صحبت کنیم. یه کلام ختم کلام. من به جهانبخش هم گفتم، به تو هم میگم، من از چشمام بیشتر به حسین اعتماد دارم. به تو هم همینطور. میدونم هیچ وقت حسین حتی فکری نابجا به مغزش خطور نکرده، چه برسه که بخواد خطایی انجام بده. حتی اون شب مکالمه بین خودش و تو رو هم برام تعریف کرد. این که بهت گفته بود از این که توی این عمارته نگران نباشی و احساس خطر نکنی. و تو هم به اون گفته بودی اون علاقه واسه گذشته بوده. خدای من، اینا دقیقاً کلماتی بود که جهانبخشم شنیده بود، اما اشتباه برداشت کرده بود و اون حمیده ی افریته خیلی راحت تونسته بود گولش بزنه. حسین که تا اون لحظه ساکت بود و سرش رو زیر انداخته بود، از جاش بلند شد و گفت: محلقا بانو، منو ببخشید اگه ناخواسته باعث به وجود اومدن این سوء تفاهم ها شدم. و بعد از اون حسین و آهو از اتاق بیرون رفتن و من و جهانبخش تنها شدیم. چند لحظه ای بین ما سکوت برقرار بود. به هم نزدیک شد. کنارم نشست. با دستاش جلوی صورتش رو گرفته بود. حال پریشونش رو کاملا حس می کردم. با صدای آروم اما با لرزش زیاد گفت: محلقا جانم، منو می بخشی؟ من ظلم بزرگی در حق تو کردم. من نباید حرفای اون جادوگر رو گوش می دادم. من نباید به تو و عشق پاکت شک می کردم. خدا منو لعنت کنه که اونقدر تو به هم گفتی اما باور نکردم. گوشامو بستم و حرفای تو رو نشنیدم. بعد بلند شد و پایین پام نشست و با چشمای پر از اشکش به چشمام زل زد و ادامه داد: محلقا جانم، تو فکر میکنی همه اون روزا برای من راحت بود؟ این که تو توی این عمارت باشی و از تو دور باشم، این که شبا کنارت نباشم، این که مدام صدای گریه کردن توی سرم بپیچه و نتونم بیام سمتت. به خدا منم 1000 بار مردم و زنده شدم. منم سوختم محلقا، نابود شدم. این که عشقم، کسی که همه دنیام بود رو خیانتکار می دیدم، از مرگ هم برام دردناکتر بود. بهت التماس می کنم به هم یه فرصت بدی. میخوام جبران کنم همه اون روزا و اتفاقای بدی که برات رقم زدم و خودم جبران کنم. تو فقط منو ببخش. میدونم سخته، اما ازت خواهش میکنم، التماست میکنم منو ببخشی. توی عمرم هیچ وقت جلوی کسی سرخم نکرده بودم. هیچ وقت اینطور شرمنده کسی نشده بودم. دیگه نتونستم ساکت بمونم. با صدای بلند که انگار بعد از ماها درد و غصه تازه جون گرفته بود، در حالی که اشکام سرازیر شده بودن، گفتم: چطور میخوای جبران کنی جهانبخش خان؟ بگو. چطور بچه یه بیگناهی که با همدستی اون خدمتکار نمک و حروم کشتی رو میخوای برگردونی؟ چطور میخوای اون همه خفت و خاره‌ای که شب عروسیت جلوی اون همه آدم کشیدم و جبران کنی؟ چطور میخوای اون همه اشکی رو که هر شب توی اون انباری با دیدن تو که میرفتی به اتاق اون خدمتکار بدتینت رو جبران کنی؟ تو منو کشتی جهانبخش. تو خودتو توی قلبم کشتی. دیگه چیزی از من نمونده. دیگه اون محلقا مرد. محلقایی که با تهمتای کثیفی که بهش زدین بازیچه دستتون شد و همه جوره تحقیر شد. دل من دیگه دل نیست. یه تیکه سنگ شده. من نمیبخشمت جهانبخش. من نه تو نه اون زن افریته کینه‌توز رو نمیبخشم. الانم برو کنار زنت. جهانبخش من، همونی که تموم زندگیم بود و با ذره ذره وجودم میخواستمش، همون شبی که به اجله حمیده رفت برام مرد. اشک گوشه چشمش رو پاک کرد و گفت: اون کنیز بی همه چیز برام پشیزی ارزش نداشته و نداره. فقط راهی بود برای من احمق که بتونم تو رو عذاب بدم. بعد از جاش بلند شد و گفت: اما باید تقاص همه این تهمت‌ها و دروغا و سیاه کردن زندگیمونو پس بده. من اون زنیکه رو زنده نمیذارم.
و سریع به سمت در رفت. بلند اسم حمیده رو صدا میزد. با ترس و نگرانی که نکنه بلایی سر اون زن بیاره و توی درد سر بیفته دنبالش دویدم. اما بیفایده بود. اون خودشو به اتاق حمیده رسوند. جهانبخش داخل اتاق شد. هراسون دنبالش رفتم. اما حمیده اونجا نبود. جهانبخش تفنگ شکاریشو از روی دیوار برداشت. جلوی در ایستادم و با گریه گفتم: چی کار میکنی جهانبخش؟ تو الان عصبانی هستی. تصمیم اشتباه نگیر. خودتو به خاطر اون توی دردسر ننداز. اما جهانبخش عصبانی تر از این حرفا بود و گفت: محلقا برو کنار. من تا خون اون زن هیله‌گر رو پس و نریزم راحت نمیشم. اون زن زندگیمو، عشقمو، بچه‌مو، همه چیزمو ازم گرفت. اگه یه بلایی سر تو آورده بودم چی؟ اون بود که تحریکم میکرد و توی گوشم میخوند که اگه میخوای محلقا نابود بشه و تلافی خیانتش در بیاد با من ازدواج کن. اما زنی که به اینم راضی نبود. بعدش مدام ازم میخواست تو رو بکشم. میگفت ننگ این خیانت فقط با خون ریختن پاک میشه. میگفت باید تو رو بکشم تا آبرو و حیثیت خاندانمون نره. گفتم: جهانبخش، اگه تو به زنت اعتماد داشتی و حرف اون کنیز رو باور نمی کردی، هیچ کدوم از این اتفاقا نمی افتاد. جهانبخش عصبی تر و کلافه تر از قبل گفت: آره، تقصیر من احمقه. حالا هم میخوام دلیل اشتباهمو از بین ببرم. میخوام بکشمش. و منو کنار زد و همینطور که از پله ها پایین میرفت بلند بلند حمیده رو صدا میزد. نمیدونستم چی کار کنم. دنبالش راه افتادم. از ترس قلبم میخواست از سینم بیرون بیاد. جهانبخش رفت توی حیاط. اونجا بود که دیدم همه خدمتکارا یه جا دور یه نفر جمع شدن. همزمان با ما خان هم از اتاقش بیرون اومد و گفت: اینجا چه خبره؟ جهانبخش به سمت جمعیت رفت. اونا رو کنار زد. با دیدن حمیده وسط جمعیت که یه گالون نفت توی دستش بود و تقریبا نصفش رو روی خودش ریخته بود شوکه شدم. یه لحظه صحنه روز نامزدی خانداداشم و مرگ زنش جلوی چشمام تداعی شد. حالم بد شده بود. به دیوار تکیه زدم. توان هیچ حرکتی رو نداشتم. جهانبخش تفنگ رو به سمت حمیده نشونه گرفته بود و میگفت: تو یه پس فطرت مکار رو خودم میکشم. نیازی نیست نفت رو حروم کنی. حمیده اما با فریاد سمت جهانبخش رفت و جوری اشک تمساح میریخت که انگار بزرگترین ظلم بهش شده بود. و با فریاد گفت: آهای اهالی عمارت، همه گوش بدین. جهانبخش خان میخواد زن عقدی و بچه توی شکمش که یه کلاه دره‌ایه رو بکشه. اون میخواد بچه خودش رو بکشه. یه زن حامله رو میخواد بکشه. بعدش به سمت خان رفت و گفت: خان، من برای این که پسرت که به دست اون زن تحریک شده دستش به خون بچه‌ش آلوده نشه خودم رو میکشم. با گفتن این حرفا از زبون حمیده دهن همه باز مونده بود. همه متعجب به هم دیگه نگاه میکردن. جهانبخش هم تفنگ توی دستاش شل شده بود. حمیده 7 خط‌تر و 3 رنگ‌تر از اونی بود که من و جهانبخش فکر میکردیم. هیچ وقت اونقدر حشمت خان رو عصبانی ندیده بودم. با تشر به جهانبخش گفت: سری برو توی اتاقم، باهات کار دارم. جهانبخش هم بدون چون و چرا اطاعت کرد و همه متفرق شدن. حیاط خلوت شد. حمیده با یه نیشخند از کنارم گذشت و به خدمتکارش دستور داد تا حمام رو براش آماده کنه. هنوز اتفاقای اون شب رو نتونسته بودم حس کنم. یعنی حمیده از جهانبخش باردار بود. من به خاطر این زن و نادونی جهانبخش بچه‌مو از دست داده بودم. حالا اون بچه جهانبخش رو توی شکمش هم میکرد و به همه فخر میفروخت. بغض کردم. آروم از پله ها بالا رفتم. صدای خان به گوشم رسید که میگفت: با اون کنیز بدون رضایت من ازدواج کردی. حرفی نزدم. حالا این چه آبروریزی بود که راه انداختی؟ میخوای همه شهر پر بشه که پسر خان کلاه دره‌ای قصد جون زن و بچهش رو کرده بود؟ از امشب حواست به رفتارت باشه جهانبخش. تا زمانی که نوام به دنیا بیاد حق نداری به اون زن نزدیک بشی و آسیبی بهش بزنی. هم تو هم محلقا. نمیدونم چی گذشته بینتون. برا من مهم نیست. اما اینو بدون.
اون نسبت به محلقا ارجعیت داره، چون نوه منو تو شکمش داره. پس مراقب رفتارتون باشید. جهانبخش تا خواست مخالفت کنه، خان با تحکم وادارش کرد به سکوت. با شنیدن این حرفا درمونده تر و ناامیدتر از قبل به اتاقم برگشتم. زانوهامو بغل گرفتم و به یاد بچه‌ای از دست رفتم اشک ریختم. چند دقیقه بعد در اتاقم یهو باز شد. جهانبخش بود. اومد توی اتاق و کنارم نشست. چشمام پر از اشک بود. دستش رو روی سرم کشید و چند تار موی روی صورتم رو پشت گوشم گذاشت و گفت: محلقا جانم، منو ببخش. من به تو و خودم خیلی بد کردم. اما باور کن همش از عشق زیاد بود. نمیتونستم تصور کنم که تو به کسی جز من حتی توی گذشته علاقه داشته باشی. گول اون مار خوشخط و خال رو خوردم. با پشت دست اشکامو پاک کردم و گفتم: الان مار خوشخط و خال شد. اون وقتی که کنارش خوابیدی چی؟ اون ازت بارداره. من احمق خیال میکردم تو کنار اون کنیز نمیخوابی. خیال میکردم فقط برای تنبیه من عقدش کردی. اما جهانبخش دستامو محکم توی دستش گرفت و گفت: محلقا جانم، باور کن فقط همون شب اول. اونم اونقدر نوشیدنی خورده بودم که نفهمیدم چه غلطی میکنم. قلبم شکسته بود. صدای شکسته شدن قلبم و غرورم و با هم شنیده بودم. گفتم: بس دیگه جهانبخش. الانم پاشو برو پیش زن و بچت. ندیدی پدرت چی گفت؟ با دست توی موهاش شنگی زد و نگاهم کرد. چقدر اون دوتا چشم عسلی زیبا پردرد شده بودن. دلم برای جهانبخشم میسوخت. حمیده هر دوی ما رو نابود کرده بود. با ناله ازش خواستم که تنهام بذاره و چند لحظه بعد از اتاق بیرون رفت. انگار قرار نبود این ابر سیاه از بالای سر زندگیم کنار بره. باورم نمیشد که این زندگی و سرنوشت تلخ رو من، محلقا، دختر محبوب خان بابا، به خودش ببینه. چه خیالات و رویاهایی داشتم. اما حالا چی؟ اون زنی که باعث خراب شدن زندگی و مسموم کردن ذهن جهانبخش و کشتن بچم شده بود، با این که دستش رو شده بود، توی بهترین اتاق عمارت لم داده بود و اما من، دختر خان، اینجا توی اتاقی که بی شباهت به انباری نبود، اینجا بودم. از حمیده متنفر بودم، اما از جهانبخش، از اون دلخور و شاکی بودم که گول اونو خورده بود. کنار پنجره رفتم و با دیدن حمیده، اونم با اون قیافه پیروزمندانه پشت پنجره اتاقش، بیشتر حرصی شدم و از کنار پنجره عقب رفتم. به تنها چیزی که زورم میرسید بالشم بود. با گریه بهش ضربه زدم و صورتمو توش هل دادم که صدای گریه و حقیقم بیرون نره. نیمه های شب بود که با ضربه‌ای به در اتاقم از خواب بیدار شدم. جهانبخش پشت در بود و آروم صدام میزد. گفتم: از اینجا برو، نمیخوام ببینمت. برو کنار زن و بچت. اما جهانبخش ادامه داد: تو رو خدا با من این کارو نکن محلقا. درو باز کن. هر کاری خواستی بکن. فوش بده. منو بزن. اما فقط درو باز کن. اونقدر ازش دلخور بودم که به حرفا و التماساش توجهی نکردم. و اون تا وقتی که هوا کاملا روشن شده بود پشت در نشسته بود. بعد از اون رفت. یه هفته‌ای گذشت و من تا اونجایی که میشد از اتاقم بیرون نمیزدم. اما جهانبخش هر شب تا نیمه های شب پشت در اتاق من بود و اینو همه عمارت فهمیده بودن و میدونستم که حمیده از حسادت و کینه داره آتیش میگیره. ثریا میگفت: خانم جان، توی این یه هفته جهانبخش خان هر وقت از اومدن به اتاق شما ناامید میشد میرفت اتاقای عمارت پشتی. توی این مدت حتی یه لحظه هم به اتاق حمیده نرفته. حمیده هم چندین بار با کمال وقاحت به عمارت پشتی رفته، اما با داد و بیدادای جهانبخش خان به اتاقش برگشته. از شنیدن این حرفا دلم خنک میشد. نصف حقش بود اون زنی که یه عوضی. یه روز آهو برای بساطت به اتاقم اومد و تمام سعی خودش رو کرد که دلم رو نرم کنه تا جهانبخش رو ببخشم، اما موفق نشد و ناامید برگشت. تا اینکه بعد از چند روز دیدم حال و هوای عمارت تغییر کرده و به جنب و جوش افتادن.
ثریا رو صدا زدم و دلیلش رو پرسیدم و در کمال ناباوری متوجه شدم خان برای بارداری حمیده و اینکه قراره فرزند پسر عزیز و محبوبش جهانبخش رو به دنیا بیاره طبق رسوم خانوادگیشون جشنی ترتیب داده و اون شب مهمونی و ولیمه‌ای مفصل به همین مناسبت گرفته شد. باورم نمیشد که خان کلاهدره‌ای همچین توهینی به هم بکنه. آخه جهانبخش تمام ماجرا رو براش تعریف کرده بود. چطور میتونست برای بارداری اون خدمتکاری که اینجور خیانتی در حق من کرده بود چنین مهمونی بگیره؟ از صبح همه در تکاپو بودن و انگار هیچ کسی جز من از این مهمونی دلخور نبود. قرار بود یه بار دیگه جلوی خاندان کلاهدره‌ای به تمسخر گرفته بشم و زنهای پا به سن گذاشته مجلس با گوشه و کنایه اما به ظاهر دلسوزانه برای حاملگی هووم منو دلداری بدن. نزدیکای ظهر بود که سر و کله آهو پیدا شد. اومد توی اتاقم و با 1000 تا آسمون ریسمون به هم بافتن میخواست کار پدرش رو توجیه کنه. میگفت که چون جهانبخش قبلا به پدرم گفته تو بچه‌تو سخت کردی و شاید دیگه باردار نشی، برای همین این نوه خیلی برای پدرم با ارزشه. خیلی سرد جوابش رو دادم و گفتم مهم نیست آهو جان. اما اون کاملا متوجه شد که من چقدر دلخورم. از جهانبخش هم خبری نبود. دیگه تاب و تحمل این وضعیت رو نداشتم. وقتی همه مشغول چیدن تدارکات بودن، در حالی که حمیده وسط حیاط ایستاده بود و بلند بلند با امر و فرمایش کردن به کنیس‌ها مثلا میخواست ریاست کنه، آروم از اتاقم بیرون زدم و از در پشتی عمارت دور از چشم بقیه بیرون زدم و به سمت عمارت پدریم راه افتادم. مادرم و سنوبر توی حیاط روی تخت نشسته بودن و چایی میخوردن. برام جالب بود که بعد از مرگ بابا خان انگار کینه و دشمنی رو کنار گذاشته بودن و همدم هم شده بودن. با دیدن من خوشحال شدن. اما از همون لحظه اول شروع کردم به سوال پیش کردن من تا سر از ماجرا در بیارن و آخرش با شنیدن خبر حاملگی حمیده هر دوتاشون پکر شدن و شروع به حواله کردن نفرین به حمیده کردن. اخمام تو هم رفت و گفتم خانوم بزرگ اینجوری نگید، یه طفل معصوم توی شکمشه. مادرم سر تکون داد و به سنوبر گفت میبینی سنوبر، هر چی میکشه از این دل ساده و مهربونشه. سنوبر که توی فکر فرو رفته بود بالاخره به حرف اومد و گفت محل آقا جان یه سوال میپرسم، راستشو میگی؟ گفتم آره بپرس. گفت تو جهانبخش خان رو دوست داری؟ مردد بودم اما ناخودآگاه جواب دادم آره سنوبر، با اون همه ظلمی که در حقم کرد اما ته دلم هنوزم مثل احمقا دوستش دارم. ببین محل آقا جان، اینو دیگه هم ما میدونیم هم خودت، تو که قرار نیست از اون جدا بشی. یادته که اون سری که اومدی بمونی چه علم شنگه‌ای به پا کرد جهانبخش خان. پس به نظرم اینجوری مثل شکست خورده ها پا پس نکش. بذار حمیده بفهمه اون تا همیشه یه کنیز ساده است و نمیتونه نسبت به تو پیروز بشه. نزار خانومی کنه. برو توی عمارتت. تو بانوی اول اونجایی. برو و از لج اونم که شده جهانبخش رو ببخش و ازش صاحب بچه شو. اون وقت میفهمه بچه یکی برای جهانبخش عزیزتره و کی خانوم اون عمارته. با حرفای سنوبر انگار تلنگری به هم وارد شد. رفتم تو فکر. مردد بودم. اما درست میگفت. من باید تصمیم خودم رو میگرفتم. شبا همونجا موندم تا اینکه صبح زود با صدایی در اتاق از خواب بیدار شدم. هنوز گیج خواب بودم و یادم نبود خونه پدرم چی کار میکنم. چند لحظه ای گذشت و تازه متوجه موقعیتم شدم. از جام بلند شدم و در اتاق باز کردم. اما با دیدن جهانبخش پشت در اتاقم اخمام توی هم رفت. جهانبخش اومد داخل اتاق و گفت میدونستم واسه مهمونی دیشب اگه شب بیام دنبالت بر نمیگردی. واسه همین تا صبح منتظر موندم. محل آقا جانم، باور کن من از مهمونی خبر نداشتم. وقتی فهمیدم دیگه عمارت نرفتم. بعد لحنش به التماس افتاد و گفت هر کاری که تو بگی میکنم. فقط منو ببخش. یه لحظه به من گوش بده. حرفای اون شب پدرم اصلا برام مهم نیست. اگه تو بگی همین الان اونو مثل سگ از عمارت بیرون میندازم.
حتی بچه‌ای توی شکمش هم برام مهم نیست. پوزخنده تلخی زدم و گفتم میدونم تو کلاً بچه‌های تو راهیت برات ارزشی ندارن. مثل بلایی که سر بچه من آوردی و دستی دستی کشتیش. حالا اون طفل معصوم چه گناهی کرده که باید تاوان اشتباههای پدر و مادرش رو پس بده؟ جهانبخش با حالتی کلافه لبی تخت نشست و گفت محلقا بگو چی کار کنم؟ تو خوب میدونی من اون زن رو دیگه نمیخوام. من هیچ زنی رو جز تو نمیخوام. اصلا از اولشم نمیخواستم. جواب دادم نمیخواستیش الان بچه تو شکمش نبود. کلافه تر از قبل گفت به خدا قسم محلقا نمیدونم اون شب چی شد. اونقدر نوشیدنی خورده بودم و ناراحت بودم که هیچی یادم نمیاد. مگه بهت اینا رو نگفتم؟ چرا باور نمی کنی؟ من اون صبح وقتی بیدار شدم دیدم کنارشم. همین. گفتم دیگه واسه این حرفا دیر شده جهانبخش خان. از جاش بلند شد و به هم نزدیک شد. خیلی نزدیک. چقدر دلم برای نگاهاش تنگ شده بود. چقدر دلم برای عطر تنش تنگ شده بود. من احمق با اون همه مصیبتی که به سرم آورده بود بازم دوستش داشتم. لعنت به این دوست داشتن. چشمامو بستم که بیشتر از این نگاهمون به هم تلاقی نکنه. صورتشو به هم نزدیک کرد. دستشو روی گونم کشید و گفت چقدر دلم برای عطر تنت تنگ شده. دستشو دور کمرم حلقه کرد. احساس کردم نفسم بالا نمیاد. اما نمیتونستم هیچ مخالفتی کنم. منو محکم توی بغلش گرفت و از فرق سر بوسه بارونم کرد. اشکم در اومد و گفتم به هم بد کردی جهانبخش. من با تمام وجودم دوستت داشتم. اما تو باورم نکردی. جهانبخش نذاش حرفمو ادامه بدم. بوسه ای روی لبام زد و وقتی به خودم اومدم تسلیم اون شده بودم. روی تخت کنارش دراز کشیده بودم. یه احساس متفاوت داشتم. هم از این کارم ناراضی بودم و هم راضی. جهانبخش با اون دوتا چشم عسلی به هم نگاه کرد و گفت محلقا جانم اگه این لحظه توی بغلت جون بدمم دیگه آرزویی ندارم. پرنسس من بدون تو نمیتونم. همه چیز من تویی. و من حقیقت کلامش رو از توی چشماش خوندم. با اینکه تهمتی که به من زده بود و بی‌انصافی که در حقم کرده بود نابخشودنی و فراموش نشدنی بود، اما به خاطر اینکه میدونستم چقدر دوستم داره و منم خیلی زیاد بهش علاقه‌مند بودم و همینطور میدونستم با اون حرف و حدیثایی که کم و بیش به گوش بعضیا رسیده بود با جدا شدنم هیچ کسی باور نمیکنه بیگناهم و مثل خیلی از زنای اطرافم هزار انگ به هم میبندن و از همه مهمتر برای اینکه میدونو برای حمید خالی نکنم تا به مراد دلش برسه با جهانبخش به عمارت برگشتم. با ورودمون به عمارت حمیده که توی حیاط نشسته بود و چای میخورد با دیدنم رنگ به رنگ شد. اون فکر میکرد دیگه به عمارت بر نگردم. همین که وارد شدیم جهانبخش با صدای بلند به دوتا از خدمتکارایی که نزدیک حمیده بودن گفت برید و اتاق بالایی که مهمون خونه مادر مرحومم بود رو برای محلقا بانو آماده کنید. وسایلش رو هم به همون اتاق ببرید. خدمتکارا از تعجب خشکشون زده بود. میدونستن که اون اتاق سالهاست که به همون شکل در بسته مونده و خان اون رو که بهترین و آفتابگیرترین اتاق عمارت بود به یاد همسر خدا بیامرزش دست نخورده نگه داشته. جهانبخش ادامه داد چرا ماتتون برده؟ مگه نمیشنوید چی میگم؟ دستوری رو که شنیدید برید سریع انجام بدید. آروم گفتم جهانبخش پدرت مخالفت میکنه. که گفت نه عزیزم خیالت راحت. حمیده دیگه نتونست تحمل کنه و سریع از جاش بلند شد و به سمت اتاقش رفت. اما جهانبخش صداش زد صبر کن. حمیده ایستاد. جهانبخش گفت خیالات برات نداره. فکر نکن چون باردار شدی عزیز شدی یا جایگاهت تغییر کرده. از نظر من تو هنوز همون کنیز محلقا هستی. در ضمن خیلی زیاد حواسم بهت هست. پس مراقب رفتارت باش. به خصوص با محلقا بانو. حمیده که انگاری آب یخ روش ریخته باشن رنگ به رنگ می شد. لرزش دستاش و تغییر حالت چهرش نشون میداد چه آتیشی توی دلش به پا شده. با چشم آرومی به سمت اتاقش رفت.
اون روز تا از چند تا خدمتکار اتاق منو آماده کردن. از اون روز جهانبخشم تمام وسایلش رو به اتاق من جابجا کرد. حمیده خیلی حرصی شده بود. اما تمام دلخوشیش به اون بچه‌ای بود که توی شکمش داشت و هر بار با کنایه میگفت وارث خان کلاه دره‌ای توی شکم منه. روزها از پی هم میگذشت و منم به امید این که دوباره باردار بشم روزو به شب میرسوندم. اما انگار قرار نبود به این زودیا دل من خوش بشه و خبری از بارداری نبود. جهانبخش هم که نگرانی و ناراحتی منو میدید میگفت محلقا جانم، تو با بچه یا بی بچه برای من عزیزترینی. غصه اینو نخور. به وقتش تو هم مادر میشی. مطمئنم خدا تاوان اشتباه منو از تو نمیگیره. من باعث مرگ بچه توی شکمت شدم. اما این حرفام نمیتونست حال دل منو خوب کنه. همه ی رویام شده بود بچه. باز مثل روزای اول همه امور رو دست گرفته بودم و جهانبخش دستور داده بود که حتی کوچکترین کارای عمارت رو هم با محلقا در میون بذارید. حمیده که خودش میدونست چقدر ازش متنفرم زیاد جلوی چشمم آفتابی نمیشد. منم به دستور یه عطار که میگفتن توی کارش خیلی زبردسته یه سری معجون و گیاه خاص رو مرتب میخوردم تا بتونم بچه داشتم. یه شب بعد از خوردن اون معجونا حالم بد شد و معدم به هم ریخت. آهو و حسین چند روزی بود که عمارتشون آماده شده بود و به اونجا نقل مکان کرده بودن. اون شب برای مهمونی به عمارت ما اومده بودن. بعد از اینکه آهو متوجه کسالت من شد، رفت و حسین رو آورد به اتاقم. اون منو معاینه کرد و بعد از پرسیدن چند تا سوال با لبخند رو به جهانبخش گفت مژده بدید خانزاده. محلقا بانو آبستنن. جهانبخش با شنیدن این حرف گل از گلش شکفت و بعد از رفتن اونا از اتاق منو غرق در بوسه کرد. اشک هر دومون بند نمی اومد. احساس می کردم بعد از اون همه مصیبت روزای خوش داره از راه میرسه. اون شب سر میز شام آهو جلوی خان و بقیه بارداری منو اعلام کرد. قیافه حمیده اون موقع دیدنی بود. مثل مجسمه ماتش برده بود. جهانبخش جلوی همه باز پیشونی منو بوسید و گفت امشب بهترین شب زندگیمه. چون از زن مورد علاقم، کسی که عاشقشم، قرار صاحب بچه بشم. خان از جاش بلند شد و بیرون رفت. همه از این کارش جا خوردیم. اما چند لحظه بعد خان به مهمون خونه برگشت و یه جعبه رو جلوم گرفت و گفت بفرما عروس خانم. در جعبه رو باز کردم. یه گردنبند از سنگ‌های یاقوت بود. چشمم از تعجب گشاد شد و گفتم این برای منه؟ خان لبخندی زد و گفت بله عروس خانم. مادر خدا بیامرز جهانبخش دوست داشت که این گردنبند و زمانی که همسر جهانبخش باردار شد بهش هدیه بده. و الان که بین ما نیست من این کارو به جاش انجام میدم. حمیده از شدت حسادت و عصبانیت صورتش برافروخته شده بود. دلبر خنده‌ای عصبی کرد و گفت ببخشید خان، جسارت نباشه، اما چرا موقع بارداری من انگشتر هدیه دادین؟ اما حالا به محلقا سینه ریز. خان به انگشتر زمرد سنگینی که دست دلبر بود اشاره کرد و گفت به داشته های خودت قانع باش عروس. اونم دیگه حرفی نزد. حمیده که تا اون لحظه ساکت بود گفت جهانبخش خان، وسایل خانزاده رو از فرنگ سفارش بدیم. با این سوال میخواست یادآوری کنه منم همسر جهانبخش هستم و عروس کلاه دره‌ای ها. جهانبخش به من نگاهی کرد و جواب داد هر زمان و هر کجا محلقا بانو دستور دادن و خواستم برای بچه خرید کنن، واسه بچه تو هم خرید میکنی. اون شب بعد از اون کادو و حرفای جهانبخش بغض و کینه‌ای که چندین برابر شده بود رو از توی چشمای حمیده میدیدم. اما اصلا برام مهم نبود. من یه بچه توی راه داشتم که این بار تا پای جونم ازش محافظت میکردم و نمیخواستم به هیچ عنوان اتفاقی براش بیفته. قرار شد که همراه جهانبخش به فرنگ بریم که هم آب و هوایی عوض کنیم و هم برای بچه وسایل مورد نیازش رو بخریم. کم کم هوا گرم شده بود. برای همین خان به همراه ارسلان خان و دلبر برای چند روزی به عمارت ییلاقیشون رفته بودن. با رفتن پدر و برادر جهانبخش کارها و سرکشی به کارگرهای اراضی کلاه دره‌ای
به جهانبخش سپرده شده بود. یه شب که تا دیر وقت به عمارت برنگشته بود، دیگه کم کم ناامید شدم که قراره بیاد و خوابیدم. اما در اتاقو قفل نکردم. گفتم جهانبخش میاد، پشت در نمونه. وسطای شب احساس کردم در اتاق باز شد. با صدای در از خواب بیدار شدم. توی تاریکی تا خواستم از جام بلند بشم و جهانبخش رو صدا بزنم، دستای یه نفر دور گلوم حلقه شد. تمام سعیش رو برای گرفتن جونم انجام میداد. در حال دست و پا زدن بودم که صدای حمیده رو شنیدم که آروم میگفت کار نیمه تمومم رو امشب تموم میکنم و جونتو میگیرم. دیگه توان تحمل کردن برام نمونده بود. نفسم بالا نمی اومد. چشمام داشت بسته میشد که با صدای جهانبخش جون به تنم برگشت. جهانبخش با سرعت اونو از روم پرت کرد کنار و شروع کرد به زدنش و گفت زنی که یه پس فطرت حروم رغمه، زن منو میخواستی بکشی؟ دستشو دور گردن حمیده گرفت و شروع کرد به فشار دادن، جوری که دیگه چشماش داشت از کاسه بیرون میزد. ترسیدم و با گریه التماسش کردم و گفتم جهانبخش، به خاطر بچه‌اش ولش کن. اون بچه یه توی شکمش چه گناهی کرده؟ تا بالاخره جهانبخش راضی شد و ولش کرد. حمیده شروع به سرفه کرد و نفسش برگشت. اما جهانبخش ولکن اون نبود. موهاشو گرفت و روی زمین میکشوندش و به سمت حیاط میبردش. منم با التماس پشت سرش میرفتم. دلم ذره‌ای برای اون روانی و جانی نمیسوخت. اما نمیخواستم برای اون طفل بیگناه اتفاقی بیفته. آخه اون گناهی نداشت. جلوی دهنش رو گرفته بود که صداش در نیاد و اونو به سمت زیرزمین عمارت برد. و با یه حرکت اونو داخل زیرزمین پرت کرد و گفت مثل سگ اونجا میمونی تا زمانی که اون بچه به دنیا بیاد. بعدش هم پرتت میکنم از عمارت بیرون. لحظه شماری میکنم بچه به دنیا بیاد تا طلاقت بدم. افریته نمک نشناس. تو به خانوم خودت که یه عمر نون و نمکش رو خوردی وفا نکردی. میخوای به من وفا کنی؟ بعدش هم در رو روی اون بست. دقیقاً یاد زمانی افتادم که با دسیسه های حمیده منو اون تو انداخته بودن. جهانبخش به طرفم اومد. منو محکم بغل کرد و گفت خدا رو شکر به موقع رسیدم. از سر شب چنان دلم شور میزد که نمیدونستم چی کار کنم. اما کارم زیاد بود. بالاخره خودم رو رسوندم عمارت. دیگه نگران نباش. این سگ همینجا میمونه و کسی حق نداره بیرون بیارتش. هنوز تو شوکه کار حمیده بودم. اون از کی اینقدر شیطان صفت شده بود و من خبر نداشتم. اگه جهانبخش نرسیده بود من الان مرده بودم. اونقدری از من متنفر بود و کینه داشت که به این فکر نکرده بود که اگه بلایی سر من میومد جهانبخش و اولین کسی که شک میکرد خود اون بود. اون شب جهانبخش تا صبح چش روی هم نذاشت. مدام از من عذرخواهی میکرد و میگفت همه این بلاهایی که سرت اومده مقصرش منم. من به این مار خوشخط و خال اعتماد کردم. گفتم جهانبخش، کاریه که شده. دیگه آزار دادن و عذاب دادن خودت چه سودی داره؟ با اخ گفت محلقا، تا زمان زایمان اجازه نمیدم از اونجا بیرون بیاد. فقط یه غذا جلوش میندازیم که قبل از زایمان نمیره. همین. با خودم گفتم حمیده روزی که منو توی اون زیر زمین انداخت فکرش رو نمی‌کرد که یه روزی همین بلا سر خودش بیاد. اما دنیا بعد جوری داره مکافاته. هر کسی تقاص گناهش رو دیر یا زود پس میده. با این حال من مثل اون نبودم و راضی نمی‌شدم یه زن حامله توی اون زیر زمین بمونه. ظهر بعد از نهار با جهانبخش توی حیاط قدم می‌زدیم. گفتم جهانبخش، یه خواهشی ازت دارم. فقط نه نگو. ایستاد و به چشمام نگاه کرد و گفت تو جون بخوا محلقا جانم. خندیدم و گفتم جونت سلامت. جهانبخش، من حس خوبی ندارم وقتی اون طفل معصوم توی اون شرایطه. حمیده رو از اونجا بیرون بیار. بذار توی اتاقش بمونه. بعد از زایمان هر تصمیمی خواستی بگیر. اخماش تو هم رفت و گفت اصلا محلقا، این زن شیطان صفت اگه بازم بخواد یه بلایی سرت بیاره اون وقت چی؟ تو چطوری هنوز براش دل میسوزونی؟ باور کن این ارزششو نداره. حقش همینه. گفتم عزیزم، من به خاطر اینکه مثل من یه بچه تو شکمشه میگم. نمیخوام به اون بچه یه بیگناه ظلمی کرده باشیم. اصلا یه کاری میکنیم. من تا زمانی که بچه بیاد میرم توی خونه باغ. اونجا میمونم. هم هواش خوبه هم اونجا توی آرامش حالم بهتره.
پیشونیمو بوسید و گفت فکر خوبیه. پس میریم اونجا میمونیم. همون روز وسایلی که میدونستم نیاز دارم و با کمک 2 از خدمتکارای مخصوصم جمع کردم و با جهانبخش و همون 2 خدمتکار به سمت خونه باغ حرکت کردیم. قبل از رفتن ثریا رو صدا زدم و ازش خواستم همه کارای حمیده رو زیر نظر داشته باشه و اگه هر چیز مشکوکی احساس کرد به ما خبر بده. به سمت باغ حرکت کردیم. آخرین بار زمانی به اون خونه باغ رفته بودم که دوستای جهانبخش از فرنگ اومده بودن. اما انگار سالها از اون روز گذشته بود. با رفتم به اون باغ بعد از مدتها احساس آرامش می‌کردم. دلم می‌خواست برای همیشه توی اون خونه باغ دور از همه اهالی اون عمارت بمونم. جهانبخش یه لحظه هم تنهام نمیذاشت و مدام کنارم بود. اون از روزای سختی که به خاطر تهمت حمیده از من دور بودیم برام گفت که چقدر زحمت کشیده. گفت اون شبی که منو توی زیرزمین زندونی کرده بود تا خود صبح دم در زیرزمین زانو به بغل نشسته بود. گفت که حمیده جوری نقش بازی کرده بود و برای هر تهمتی که میزد مدرکی رو کرده بود که دیوونه شده بودن. اون گردنبند و لنگ کفش رو حمیده بهش گفته بود و نشونی داده بود که کجا پنهون کردم. اون به جهانبخش گفته بود من تا حد مرگ حسین رو دوست داشتم و به خاطر مخالفت‌های بابا خانم بهش نرسیده بودم و حالا با دیدن دوباره اون آتیش عشقم شعله‌ور شده بود و میخواستم باهاش پنهونی رابطه داشته باشم. جهانبخش وقتی اینا رو تعریف میکرد اشک میریخت و میگفت به خدا اینقدر به تو نزدیک بود که هرگز فکرشو نمیکردم داره بهت خیانت میکنه. محلقا جانم، تنها خواهشی که ازت دارم اینه که منو ببخشی. با اینکه از اعماق قلبم ازش دلگیر بودم به خاطر اینکه اون تهمت‌ها رو باور کرده بود، اما دلم به حالش سوخت و فهمیدم به اندازه من اون مدت اذیت شده. 2 هفته از اومدنمون به خونه باغ میگذشت. ثریا به اونجا اومد و از دیدنش خیلی تعجب کردم. با هم به اتاق خوابم رفتیم. آروم بهش گفتم خبری شده ثریا؟ چرا اومدی اینجا؟ گفت بله خانم جان، چند روزی بود که حمیده رو زیر نظر گرفته بودم. یه شب که بیخواب شدم و از اتاقم بیرون زدم دیدم یه نفر داره وارد ساختمون میشه. آروم تعقیبش کردم. زاهد یکی از خدمتکارای عمارت بود. دیدم پنهونی وارد اتاق حمیده شد. پشت در رفتم. صدای جر و بحثشون میومد. انگار ازش پول یا حق و سکوت میخواست. با تعجب گفتم چرا ثریا؟ مگه باز این شیطان صفت چه فتنه‌ای به پا کرده؟ ثریا گفت نمیدونم محلقا بانو، اما زاهد جوری باهاش حرف میزد که انگار از خیلی وقت با هم در ارتباطن و با حالتی طلبکارانه سهمشو میخواست و میگفت که دیگه هیچی برام مهم نیست و همه چی رو فاش میکنم. از تعجب دهنم وا مونده بود. دلشوره گرفتم. از اینکه باز این زن چه نقشه‌ای توی سرش داره میترسیدم. گفتم باشه ثریا جان، تو برو، به کسی هم حرفی نزن. اگه باز اتفاق جدیدی افتاد سریع به من خبر بده. همین لحظه جهانبخش اومد توی اتاق و گفت چیو بهت خبر بده؟ چی شده محلقا؟ توی عمارت خبری شده و داری از من پنهون میکنی؟ و با تشعر رو به ثریا گفت یالا همین الان بگو چه خبری آوردی؟ وگرنه سر تو گوش تا گوش هم اینجا میبرم. ثریا هم با گریه به من التماس کرد و منم مجبور شدم خودم همه چی رو براش تعریف کنم. جهانبخش که حسابی عصبانی شده بود گفت الان میرم و اونقدر با شلاق جفتشون رو میزنم تا اعتراف کنم پنهونی چه غلطایی میکردن. از اینکه دوباره جهانبخش خودش رو توی درد سر بندازه دلم شور میزد. سری خودم رو بهش رسوندم و گفتم جهانبخش خان، قسمت میدم صبر کن و نرو. یه چنگ توی موهاش زد و با لحن عصبی گفت محلقا، نفهمیدی چی گفت؟ اون زن ما رو بازی داده. مطمئنم یه توطئه جدید به پا کرده. اون شیطان آدم بشو نیست. اون روز که گفتم باید زندونیش کنم. نه اصلا چرا زندونی؟ باید بکشمش. گفتم عزیزم تو رو خدا بذار بچهش به دنیا بیاد، بعد هر کاری میخوای بکن. حالا با این حال اگه بری میدونم زندش نمیذاری. بذار یکم آرومتر شی. تازه ثریا یه چیزایی فقط شنیده. ما که مطمئن نیستیم اصل ماجرا چیه. با دستاش صورتمو گرفت و پیشونیمو بوسید و گفت پرنسس مهربونم، تو اونقدر پاک و خوبی که نمیخوای قبول کنی آدمای اطرافت چقدر بدطینت هستن.
اون یه حیوونه که بویی از انسانیت نبرده. اگه دست نگه دارم شک نکن یه آشوب دیگه به پا میکنه و یه بلایی سر یکی میاره. دیدم جهانبخش درست میگه. گفتم باشه جهانبخش، پس با هم میریم امارت. اما به بچه توی شکمم قسمت میدم کنترل خودتو حفظ کن. تا مطمئن نشدی کاری نکن که بعدم پشیمون بشی. اول نمیخواست قبول کنه من همراهش برم، اما با اصرار من راضی شد و هر دو با هم به سمت امارت راه افتادیم. شک نداشتم اتفاقات خوبی توی راه نبود و همین مضطربم کرده بود. به امارت که رسیدیم حمیده با دیدن من جا خورد، اما با لبخند سمت جهانبخش رفت و گفت خوش اومدین جهانبخش خان. جهانبخش بازوشو محکم توی دستش گرفت و گفت گم شو برو امارت پشتی، باهات حرف دارم. به 2 تا از خدمتکارا اشاره کرد که همراهش برن. خودش هم سمت اتاق خدمتکارا رفت و سراغ زاهد رو گرفت و 2 تا از خدمتکارای دیگر رو فرستاد تا اون رو به استبل قدیمی ببرن. نمیدونم چی تو سرش بود. مستقیم به سمت استبل قدیمی راه افتاد. توی حیاط ایستاده بودم و از دلشوره سردرد گرفته بودم. به اتاقم رفتم و یه دمنوش خوردم، اما بیفایده بود. باز به حیاط برگشتم. 1 ساعتی از رفتن جهانبخش توی طویله گذشته بود.